از این بزرگواران میخوام به عنوان یک سنی ایرانی که یک لحظه خودشان را به جای اهل سنت قرار بدن، که در روزنامه ها، مجلات، شبکه صدا سیما که سرمایه ملی مردم است، سرمایه ملی همین مردم، همین اهل سنت، همین بیچاره ها، همین از همه جا دست و پا شکسته ها، سرمایه ملی همین مردم است که به بزرگترین رهبران اینها، به بزرگترین رهبران فرزانه اونها، حضرت ابوبکر و حضرت عمر و عثمان رضی الله عنه اهانت می شود، که هزاران امام خمینی رحمت الله علیه با وجود علو شأنشان و بزرگیشان به والله قسم به عقیده اهل سنت شاگرد مکتب ابوبکر و عمر هم حساب نمی شود، اهانت می شود. به چنین افرادی که دنیای ایران، جامعه ایران هم از شیعه و سنی مرهون احسانات عمره، باید پای عمر را ببوسن، به والله قسم باید سم اسب حضرت عمر را ببوسن اگر امروز پشت منابر لا اله الا الله و الله اکبر میگویند. چرا رسیدگی نمی کنن؟ در یک لحظه خودشان را به جای اهل سنت قرار بدن. به امام خمینی توهین شده، خیلی شخصیت بزرگی است، قلوب همه را جریحه دار کرد، ولی امام خمینی کجا و حضرت عمر کجا؟ بقیه بزرگواران کجا و حضرت عمر کجا؟ واقعا خیلی بعید سروران، از قابل مقایسه نیست، قابل توازن و تساوی نیست. ولی اینها میان با قلوب 20 میلیون اهل سنت رو جریحه دار میکنن و هرگز پروایی هم ندارد و کسی نیست حتی بینا بگه که آقا قلب ما را مغموم کردی، قلب ما را جریحه دار کردی، خدا قلبت را جریحه دار کند. ما حاضریم به والله قسم از تمامی زندگی من بگذاریم، بیان خنجر را بردارند بر سینه من ملا بکوبند، ولی به والله قسم حاضر نیستم تنها کوچکترین توهینی به ساحت پاک مقدس خلفای راشدین بشود. بله، روزنامه جام جمع، کتاب ها و رساله ها که را به جای خودش، سریال هایی که پخش می شود، سریال امام علی و بقیه اونها، طلحه و زبیر را تصویر بسیار بدی از اونها میکشد به جای خودش، که امروز می‌بینی دانش آموزان ما، نونهالان ما، نوباوگان ما به والله قسم در مدارس امنیت مذهبی ندارند. چه پخش میکنن دست بچه های ما بدن، چه مسابقه هایی که امروز برگزار کردن، بچه کودک اهل سنت آورده دست من که این را برام حل کن. توهینه ها، اهانت ها، نفرینه ها چه حل بکنم؟ میخوام برام جایزه بده کتابی را، مددی را. آخ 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 آخ، واقعا باید خون گریه کرد به خاطر یک جایزه کوچک. عقیده ها و آرمانه های رفیع اهل سنت را زیر سوال میبرن متاسفانه. لذا ما را هم رفیع خودشون قرار بدن، ما را هم لحظه‌ای با خودشون بگیرن و بفهمن که واقعا اهل سنت حق و حقوقی دارن و میخوان و تقاضا دارن که به رهبران مذهبی اونها و نه تنها رهبران بلکه اسوگان اونها که حضرت ابوبکر و عمر و طلحه و زبیر و بقیه بزرگواران است کوچکترین اهانتی نشه.